مادر نام تو مقدس، حرفای تو پاک و دلنواز و بس. تا تو هستی جهان پر از سرود، به تو خاموش میماند این سرود. در ادبیات تاجیک بزرگی مادر وصف شده است. جمله شاعری بزرگ ابو عبدالله رودکی مادر را سرچشمه مهر دانسته است و همچنین میرزا ترسونزاده در شعرهایش مادر را صمیمی وصف نموده است. ای مادری من، ای مهربانم، نامی خوشی تو ورد زبانم. عیدت مبارک، عیدت مبارک، من در بری تو آزاده رستم. نامی خوشی تو بر تو ببستم. عیدت مبارک، عیدت مبارک. اگر مادر نباشد زندگی نیست، به خورشید و فلک تابندگی نیست. خدا و عشق است و مادر کعبه عشق، به آنان بندگی شرمندگی نیست. گلهای بهشت سایباند مادر، یک دسته ستاره ارمغاند مادر. غیری تو کسی چشم بر هم نشود، قربان نگاه مهربانت مادر. مادر تو بهار پرشکوفایی، در سردی ها پناه دلهایی. از مهر تو جهان چراغان است، به نام تو جهان به نشان است. هر قطره عرق پیشانی، صرف شد بحر زندگی من. مادر سرچشمه حیات است، یک لبخند مادر دلها را شاد می سازد. ما باید قدر مادر خود را بدانیم، زیرا محبت مادر نعمت بزرگ است. گوید مرا چوزاد مادر، پیستان به دهان گرفتن آموخ. شبها بر گهواره من، بیدار نشست و خفتن آموخ. یک حرف و دو حرف بر زبانم، الفاظ نهاد گفتن آموخ. دستم بگرفت و پا به پا برد، تا شیوه راه رفتن آموخ. پس هستی من ز هستی اوست، تا هستم هست دارمش دوست. خوشروز مادرم، دلسوز مادرم، گنج یگانه‌ام، خورشیدی خاورم. فرزند تو بزرگ، فرزند تو کلان، مانند زندگی عمر تو جاودان. ایا مادر همیشه زنده باشی، همیشه بر لب پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم بمانده است، بگیر از عمر من تا زنده باشی. مادر مادر شیری سفیدم دادی، دنیا با امید امیدم دادی. گر پیر شوی دست تو رو میگیرم، ای مادر جان در قدمات میمیرم. ای مادر من، ای مهربانم، نام خوشی تو ورد زبانم. مهر تو دائم در جسم جانم. عیدت مبارک، عیدت مبارک. مادر مادر کسی به همت باشد، دیده و شریف غنیمت باشد. از محزن پند بگیر ارزانیش، فردا چه کنی که گنج قیمت باشد. مادر کلانم کردی، مکتب روانم کردی. ذیق نشو مادر جان، همه اش را میدانم. در مکتب 12 نامت را میبردارم. تمام تاریخ انسانیت محصول آفریدگار زن مادر. بزرگترین شخصیت‌های تاریخ، اربابان دولت و سیاست، علم و فرهنگ، ادبیات و هنر، تربیت دیده و پروریده مادر بودند. تاریخ انسانیت با نام و فعالیت و میراث آنها علاقه‌مند باشد. پس در این کارنامای بشریت مقام و منزلت زن مادر از همه بالاتر است. ما باید شکرگزاری زمانی آسایشته باشیم که در این دوره زن مادر بار دیگر در جمعیت ما مقام منزلت واقعی گردید. او را همچون خادمی نمایان دولتی، راهبر و راهنمای مردم، ادیب و مهندسی نامدار، طبیب و آموزگاری معروف، کارگری هنرمند و دهقانی اصیل شناختند. مادر قیمت‌ترین نعمت روی دنیا، سرچشمه محبت بی‌کنار، چشمه مصفا و مخزن گنج فرزند، قیمت بلندترین شخص بشریت است.
زحمت شبانه روزی، بیدارخوابی، پربرداری او تنها و خودش خاص بوده کس را به حیرت می‌آورد. ما در کنار مادر با عالم رنگین کودکی به پایان می‌رسیم و از او درس آدمگری و وطن‌دوستی را می‌آموزیم. کنار مادر خود بهشتی اولین حیاتی ماست. مادر کسی بهیمت باشد، دیدار شریف او غنیمت باشد. از محزن پنج آن بگیر ارزانی، فردا چه کنی که گنج قیمت باشد. در بهاران عید مادر می شود، دیده و دلها منور می شود. حسن ناتکرار فصل نوبهار با نگاه زن برابر می شود. از فروغ چشم مادرها اینا آسمان دل چاک‌تر می شود. از زمین مادر به دنیا راهنما و از بزرگان دلاور می شود. بخت بر فرزند یار مهربان با دعای دست مادر می شود. در ره تصویر حسن مادران جملات آرز سخنور می شود. من خیلی شدم که این روز در برنامه چشمه مهر شبکه تلویزیونی بهارستان شرکت ورزیده شدم. این همه از دستگیری و غمخواری پیشوای ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان است که درهای این درگاه را برای ما کودکان گشاده است و میتوانیم در برنامه‌های گوناگون شرکت ورزیم. بعدم با معلم و والدانم عرض سپاس می‌نمایم که مرا تربیت می‌نمایند، این می‌آموزند. خداوند از آسمان فرشته را فرستاند که نام مادر است. مادر ای فرشته زمین و آسمان ها، مادر ای گنج بی‌بها، مادر ای گوهری نایاب، از آمدنت به تمام روی عالم نیروی دیگر بخشیده ای. مادر جان هرگاه دستان نازک تو سرم را سیله می کند، مهربانی های تو، نوازش های تو، الله‌گویی های تو به گوشم می رسد، دل به تپش می درآید و از چشمم اشک جاری می شود. می رسد فوراً به گوشم الله های مادرم، زندگی رنگین برایم با دعای مادرم. روضه رضوان جانم در نگاه گرم اوست، شادی های روزگاری من عطای مادر است. زمین و آسمانی من توی مادر، توی مادر. جهانی بیکرانی من توی مادر، توی مادر. در این دنیا که بیرحمی و بیمهری است بنیادش، یگانه مهربانی من توی مادر، توی مادر. دلم را در جهان جستو کسی بهتر نمیداند، به این همدستانی من توی مادر، توی مادر. زیرویت نور میبارد بر روی زندگانیم، چراغ دودمکانی من توی مادر، توی مادر. زبانی مردمی آموختی ندرسی صرف و نه، هم استادی زبانی من توی مادر، توی مادر. گرم شاعر نمیزادی کجا من شعر میگفتم، غزلهای روانی من توی مادر، توی مادر. سرودی اولینی من، سرودی آخرینی من، سرودی جاویدانی من توی مادر، توی مادر. مادر آن سرچشمه جوشان حیات است که هستی ما را از فیض خود شاداب می‌گرداند. مادر تو آفتابی در زندگی که ما را گرمی و روشنایی می‌بخشی. مادر زندگی از تو آغاز می‌شود و دنیا از بوی مقدس تو اطراگین است. مادر بانوی هر یک خاندان و حسن بخش زمین و نصرت بخش تمام روح انسان هستی. مادر سفیدی موی سرت
برای فرزندانت راهی سپید زندگی است. مادر، در زیر این 5 حرف چقدر مهر و محبت، خوشگفتاری و خوشرفتاری، بزرگی و مجسمه خاکساری نهان است. بهشت گویم یا مادر، فرشته گویم یا مادر، آره هر دویشان برابرند. مادر جان، عطر آغوش گرمت عطر گلهای بهاری است. نوری رویت چون آفتابی درخشان، نوازش‌هایت چون ساز دریاست، الله‌گویی‌هایت چون آواز بلبلان، دلی پاکت چون چشمه صاف و بغبار. آه مادر جان، من صدقه خاک پای و موی سفیدت می شوم. زی درگاه الهی چو هجه رسیدی، بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی. زی درگاه الهی چو هجه رسیدی، بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی. خوابت پر از فسانه ای نوری چشمی مادر، ای بهترین نشانه تو جانی جانی مادر. ای مادری من، ای مهربانم، نام خوشی تو ویدی زبانم. مهری تو دویم در جسم و جانم. عیدت مبارک، عیدت مبارک. من در بری تو آزاده رستم، مهر دل خود بر تو ببستم. فرزندی دلبند بهر تو هستم. عیدت مبارک، عیدت مبارک. ای سرچشمه همه چشمه ها، آغاز همه آغازها، ابتدای پرواز همه پروازها. به تو خاکستان میراثی ریزگار و شورستان است. کمالی معجزه بخشد بزرگترین اهدای طبیعتی آفریدگار است. تو پاره طبیعت، طبیعت بخش جانت، فرهنگ خدایی است. مادر، عالم از تو ابتدا می‌یابد، زندگی از تو آغاز می‌گیرد. پس آغاز می‌بخشیم این محفل پرنور و ضیا را که به خاطر تو آراسته ایم با مهرنامه سرشار از مهر و محبت. بیایید بشنویم که علی بابا جان چگونه حدیث مادر را سروده. باری من و تو کشیده مادر، مادر شد خسته و قد خمیده مادر، مادر بالا بشینیم و عزیزش داریم، تاج سر و نوری دیده مادر، مادر. ای جان فدای فرزند، ای مهربان ماچه، پیوند جان ماچه، ای قهرمان ماچه. شکر خدا که هستی چون سایه در سر من، مثلت کسی نباشد آرام جان ماچه. دستی مرا گرفتی حرفی بده نگفتی، تا خفتنم نخفتی تا کهکشان ماچه. دیدی عذاب قسمت از دست طفل گریان، آوازه ات برم من تا کهکشان ماچه. من حق خدمتت را هرگز ادا نسازم، بخشا مرا که امروز خود ناتوان ماچه. با مهربانی ذاتی فرزند کوچک خود، گر قدر تو ندانم نامهربان ماچه. منی حزین را کردی عزیز دلها، غیر تو کس نباشد در این جهان ماچه. مادر وجود مقدس است، همه زبردستان و ابرمردان عالم زاده شریف اویند. ما اگر همه عمر در خدمت مادر باشیم، هم به قدر یک شب رنج کشیده اش نخواهیم رسید. مادر جان و دل من، مادر
تاج و سری من. دنیا قشنگ و زیباست وقتی هستی بری من. خدا گویم خدا جان مرا دادی مادر جان. همیشه در پناهت نگه دارد خدا جان. آه کسی جایت نگیرد مادر جان. من میمیرم برایت مادر جان. برای من عزیز و مهربانی شوم به خاک پایت مادر جان. شوم به خاک پایت مادر جان. خوشروز مادرم دلسوز مادرم. گنجی یگانه‌ام خورسدی خواهرم. فرزندی تو بزرگ فرزندی تو کلان. مانند زندگی امید تو جاودان. فردی ندیدم مثل تو خاکسار. مردی ندیدم مثل تو بردبار. خوشروز مادرم دلسوز مادرم. نامی بلندی تو تا کسان برم. هر طفل که لب گشاد مادر گوید. هرگه که زی پا فتاد مادر گوید. چون اول و آخر جهان مادر است. که سرکش و بدنهاد مادر گوید. زن مادر آفرنده و تربیت دهنده اولاد بشر است. حیات و نعمت‌های بزرگ آن آزادی، صلح، آرامی و آسودگی را بیشتر قدر می‌کند. اگر از گریه کردن آب می‌شد دل من بود. به سیل اشک می‌شد غرق منزل من بود. اگر آسان نمی‌گردید مشکل من بود. به زیر موج دریا مانده ساحل من بود. اگرچه مردن فرزند را در جنگ دیدم من. اگرچه بارها بیگانه دلسنگ دیدم من. به امیدی که بینم چاه کنها را به زیر چاه نمردم. گرچه با چشم اجل هر رنگ دیدم من. نمردم زیستم فرزند خردم را کلان کردم. شب توی عروسی اشک شادی را روان کردم. گمان کردم که آب دیده مرجان گشت مرجان را به کلیم پیشکش کردم. دعا چون مادران کردم ندارم طاقت داغ پسر دیدن دیگر هرگز. سراسر سوختاری پرشرر دیدن دیگر هرگز. به هر یک خانه طفلی بی پدر دیدن دیگر هرگز. حیات آدمی را در خطر دیدن دیگر هرگز.